داستان عجیب، حکایت تو مخمصه افتادن یه پلیس خوشنام ولی بدشانس ایرانی کانادایی، کسی که مدافع سرسخت قوانین عجیب و غریب این کشور بود ولی خودش تو دام همین قوانین افتاد. اگه قصد سفر به کانادا رو داریم، این ویدیویی که حتما باید ببینید. دوستان کارگاه اسمیت، خوبین؟ چقدر خوشحالم که با یه برنامه دیگه پیشتون هستم. امروز با پرونده پاپوشی که برای مصطفی سفری پلیس ایرانی اداره پلیس تورنتو درست شد اومدم به دیدنتون. قبلش لایک و سابسکرایب یادتون نره که مایه دلگرمی تیم کارگاه اسمیت. خب بزن بریم که چیزای حیرت انگیز زیادی دارم که بگم براتون. پرافتخارترین روز زندگیتون؟ زمانی که افسر پلیس شدم. تو سال 2022 مصطفی سفری، پلیسی که تو جامعه ایرانیای تورنتو به عنوان یه پلیس مهربون و مردمدار معروف بود، تو برنامه صندلی داغ به عنوان مهمان حاضر میشه تا به سوالات مجری برنامه پاسخ بده. همه چیز خوب پیش میرفت تا اونجایی که مجری از سفری میپرسه نظرت در مورد قوانین یک طرفه و سختگیرانه پلیس و نظام قضایی کانادا در مورد اینکه یه خانم میتونه با یه تماس کوتاه با 911 زندگی مرد رو به طور کامل نابود کنه چیه؟ سفری درخواست میکنه ضبط برنامه متوقف بشه و تقاضا میکنه این سوال به طور کامل از سوالات مجری حذف بشه. اون تو پشت صحنه توضیحاتی میده ولی در جواب اصرار کارگردان که میخواد حتما به این سوال جواب بده میگه اگه این سوال جزء سوالات برنامه باشه برنامه رو ترک میکنه. داستان از این قرار بود که مهمونای این برنامه بعد 50 تا سوالی که کاملا ازشون بیخبر بودن پاسخ میدادن و مصطفی سفری هم نمیدونست که قراره این سوال ازش پرسیده بشه. به هم ریختگی این پلیس ایرانی کانادایی گردانندگان برنامه رو کنجکاو میکنه که بفهمن ماجرا از چه قراره که سفری برای تفریح از جواب اون سوال اینطوری واکنش شدیدی نشون داد. بعد از ضبط برنامه که عوامل دور هم نشسته بودن و قهوه میخوردن، این سوال رو دوباره از سفری میپرسن و اون توضیح میده به عنوان یه پلیس اصلا اجازه نداره در مورد قوانین صحبت کنه و تمام قد از این مدل قوانین کانادا که عموما بر اساس جنسیت هستن دفاع میکنه. بمب خبری اونجای منفجر میشه که تو 26 نوامبر سال 2023 به ناگاه اعلام میشه که مصطفی سفری به دلیل تعرض و بعدش هم حبسه خانم توسط پلیس دستگیر و تا زمان دادگاه با پرداخت حقوق از کار معلق شده. مطبوعات ایرانی تورنتو تلاش میکنن با سفری تماس بگیرن تا از چند و چون ماجرا با خبر بشن ولی اون تلفنش رو خاموش کرده بود و به تماس‌ها پاسخ نمیداد. معروفیت سفری و شهرتش به دفاع تمام عیار و همیشگیش از قوانین پلیس کانادا کنجکاوی همه رو برانگیخت که چی باعث شده این مرد قانون خودش تو دام یک تماس 911 بیفته. اولین دادگاه سفری 5 ماه بعد یعنی 5 مارس سال 2024 برگزار میشه و اون در مقابل قاضی از خودش دفاع میکنه. نهایتاً آگوست سال 2024 بعد از چند جلسه دادگاه مصطفی سفری تبرئه میشه و بر اساس حکم دادگاه میتونه به زندگی عادی و محل کارش برگرده. اسم شاکی این پرونده هیچ وقت اعلام نشد و معلوم نمیشه کسی که تونست با گرفتن 3 شماره یعنی 911 به راحتی این پلیس خوشنام رو برای بیش از 1 سال درگیر دردسر بزرگی کنه کی بود. ما هم قصد نداریم تو این ویدیو وارد حریم شخص این هموطنمون بشیم ولی برامون جالبه که بدونیم سفری هنوز مصرانه باور داره این قدرتی که به خانم‌ها داده شده عادلانه است یا نه. اینکه یه خانم فقط با یک تماس همزمان به عنوان شاکی و شاهد بتونه یه مرد رو بندازه زندان و از هستی ساقطش کنه. شاید مهمترین انتقادی که به نظام قضایی و قوانین پلیس کانادا وارده اینه که تو این سیستم زنها هم به عنوان شاکی و هم به عنوان شاهد میتونن با یه تماس ساده پای پلیس رو به ماجرا باز کنن و کاری که پلیس میکنه که در واقع میشه گفت فقط خودش رو راحت میکنه اینه که میاد و مرد رو دستگیر میکنه و میبره به اداره پلیس تا اونجا بهش تفهیم اتهام بشه و بهش بگن که تا زمان دادگاه آزاده ولی نمیتونه تا فاصله 500 متری به خونه خودش نزدیک بشه. این اتفاق در شرایطی میفته که پلیس از خانم برای ادعایی که کرده هیچ شاهد و مدرکی نمیخواد، چون همونطور که گفتم تو کانادا یه زن میتونه همزمان هم شاکی باشه هم شاهد، پس کسی از اون هیچ مدرکی برای اثبات حرفاش نمیخواد. این در حالیه که عکس این قانون وجود نداره. یعنی اگه یک مرد تماس بگیره و مثلا بگه توسط یک خانم مورد ضرب و شتم قرار گرفته یا مجبور به رابطه جنسی شده یا هر چیز دیگه‌ای، پلیس ممکنه تا ساعت‌ها برای رسیدگی به این شکایت در محل حاضر نشه و وقتی هم که بیاد چون مرد نمیتونه به نفع خودش شهادت بده، پس رسیدگی به موضوع در صلاحیت اونا نیست و بدون دستگیری خانم پرونده رو به دادگاه ارجاع میدن.
ولی همین شرایط اگه برعکس بشه، یعنی اگه یه خانوم با پلیس تماس بگیره، معمولا پلیس زیر 5 دقیقه خودش رو میرسونه، بدون هیچ تحقیقی مرد رو دستگیر میکنه. یکم مضحک نیست؟ آخه چرا؟ تماس‌های ما با مصطفی سفری به نتیجه‌ای نرسید. در واقع محترمانه ازمون خواست که در این رابطه سوالی ازش نپرسیم. ولی 2 نفر از قربانیان این سیستم عجیب حاضر شدن که با تغییر اسم و به شرط اینکه صورتشون دیده نشه تو مصاحبه آنلاین با ما شرکت کنن. بریم ببینیم اونا در مورد این سیستم چه نظری دارن. لعی جان سلام، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. درود بر شما. مطمئنین صورت من دیده نمیشه؟ آره نگران نباش. بریم ببینیم چه اتفاقی افتاده. الان کجایی؟ من ریچموند هیل. ریچموند هیل زندگی میکنید؟ آره. تعریف میکنید چه اتفاقاتی برات افتاد؟ داستان که یه بگو مگوی خیلی ساده بودش. من مامانم به شدت مریض بود تو شیراز. من خیلی نگران حالش بودم. بعد خودم هم خوب نبودم. تو لیدی تایم هم بود. بعد یادم اون روز از شوهرم اومد خونه، اونم با یکی تو محل کارش حرفش شده بود، خیلی ناراحت بود و تو خودش بود. تا نشست شروع کرد به یارو بد و بیراه گفتن. منم که تو حال خودم نبودم، از بس به هم ریخته بودم بهش گفتم میشه آرومتر حرف بزنی؟ لعی جان ببخشید صحبت رو قطع میکنم. منظورم این بود که چی شد با پلیس تماس گرفتی؟ خب همین رو دارم براتون میگم. باشه حالا میریم یکم جلوتر. ببین 1-2 ساعتی همینطوری گذشت. خب بعد ظهر همون روز یه نامه از بانک اومده بود، چون پرداخت قسط خونه 2 ماهی مثلا عقب افتاده بود. نادرم رفته بود یه چایی واسه خودش ریخته بود، تازه یکم مثلا آروم شده بود، اومد چایشو بخوره که نامه بانک رو دید. آقا دوباره آتیشش گر گرفت. من دیگه طاقت داد و بیدادشو نداشتم. خدایش مثلا ادا مدا نبوده، اصلا طاقت نداشتم، اعصابم به هم ریخته بود. بهش گفتم یا همین الان میری بیرون نادر یا من میرم. من اینو که گفتم بگو مگومون اینقدر بالا گرفت، اینقدر سر هم داد زدیم که همسایه ها خبر شدن. بعد دیگه یعنی من زنگ نزدم، خودش انگار یکیشون زنگ زده بود به پلیس و هیچی دیگه. چند دقیقه بعد پلیس اومد. با اومدن پلیس جو متشنج‌تر میشه، چون نادر فکر میکنه لعیا زنگ زده به پلیس که چند دقیقه پشت در معطل شده بود تهدید میکنه که اگه درو باز نکنن درو میشکنه. نادر با همون صورت برافروخته درو باز میکنه، پلیس وارد خونه میشه و نادر رو میکشه بیرون و به پلیس. یه پلیس دیگه میره تو خونه و از لعیا میپرسه جریان چی بوده. لعیا که از داد و فریادها به شدت عصبانی شده بوده به پلیس میگه که نادر کتکش زده و همین یک کلمه کافی بود تا نادر رو دستبند بزنن و به ایستگاه پلیس محلی ببرن. من به اون پلیسی که اومد تو پلیسه و بهش گفتم که نادر منو کتک زده. واقعا زده بوده؟ نه خودش نادر اصلا از این اخلاقا نداشت. خب پس چرا بهش گفتی زدته؟ خیلی عصبانی بودم. پلیس ازت چیا پرسید؟ اینترویو 2 دقیقه کرد و مثلا گفت چطوری زده. من یه چیزایی ساختم بهش گفتم. بعد گفت حالا 3-4 سال هم داشته. منم خیلی کفری بودم. خب گفتم آره. بعد اونم همه چی رو یادداشت میکرد. اصلا عجیب بود. ببین چجوری باید بگم بفهمه، یه جوری انگار میخواست حرف بزنه دهن من. خب سکشوال اسالت اصلا معنیش چی هستش میتونی بگی؟ آره دیگه یعنی سکس روحی با خشونت. بعد که این حرفا رو زدی چی شد؟ چجوری داستان ادامه پیدا کرد؟ بعدش نادر رو دستبند زدن بردن دیگه. منم رفتم یه قرص چیز خوردم، آرام بخش خوردم، خوابیدم. یه 2 ساعت بعدش که از خواب بیدار شدم هوا تاریک شده بود دیگه. تازه دلم واسه نادر سوختش. بعد به یکی از دوستام زنگ زدم، بعد اومد دنبالم. رفتیم پلیس استیشن. افسری که نادر رو دستگیر کرده بود و اونو پیداش کردم. ولی هر چی واسش توضیح دادم که آقا من حالم خوب نبود، نادر منو کتک نزده، نمیدونم، هر چی ازش خواهش کردم که آزادش کنن، اصلا تو بگو هیچی اصلا به حرفم توجه نکرد. فقط بهم گفتش که نه نادر اجازه داره به شما زنگ بزنه نه شما به نادر. بعد گفت اگرم اومد خونه سریع به ما اطلاع بده. یعنی انگار من داشتم التماس این یارو میکردم که من اصلا شاکی نیستم، آقا اشتباه کردم،
همینجور فقط حرف خودشو میزد. بازم با خانم لعیا صحبت میکنیم، اما اینجا یه نفر دیگه هم هستش که صحبت‌های جالبی برای گفتن داره. علی اسم مستعار مهمون این قسمت برنامه ما هستش که توی مصاحبه آنلاین شرکت کرده. ایشون هم از ما خواسته که صورتش تو ویدیو دیده نشه چون هنوز پرونده باز داره و از طرفی خانواده‌اش تو ایران هنوز اطلاع ندارن که همسرشون رو انداخته بوده زندان. مصاحبه با علی رو هم بشنویم. خب علی جان، ممنون که توی این مصاحبه شرکت کردی رفیق. خواهش میکنم. ممنونم که این فرصت رو بهم دادین که از کانادا حقایق سری چیزها رو بهتون بگم. از هر جا دوست داری شروع کن دیگه. پس خب سال 2017 میشد 3 سال که مهاجرت کرده بودم کانادا. کسایی که اینجا زندگی میکنن معمولا میدونن که مثلا یکم مشکلات هر کس تو کانادا تنهاییه. اینجا هم کسی پیدا نکردم باهاش برم توی یه رابطه درست درمون. بعد از طریق آنلاین دیتینگ با خانومی تو مشهد آشنا شد. خیلی خانم مهربون دلنشینی بود. بعد زودتر از اون چیزی که فکر کنی رابطه ما از دور شکل گرفت. انقدرم خوب بود که فقط یه ماه از آشناییمون گذشته بود که رفتم ایران تا ببینمش. انگار با فرشته آشنا شده بودم. ملیحه شده بود تمام زندگی. سفر به ایران هم مثلا 2 بار دیگه رفتم. بار آخری هم که رفتم ایران عقد کردیم، منم سریع برگشتم تورنتو که مقدمات مهاجرتشو فراهم کنم. ولی هم 8 ماه بعد اومد کانادا، ولی مثلا یه جور دیگه شده بود. مثلا لحظه‌ای که پاش رسید به خونه انگار دنبال بهونه‌ای بود که بره. ببخشید علی جان، من صحبتو قطع می‌کنم. این که میگی یه شکل دیگه شده بود منظورت چیه؟ دیگه مهربون نبود. اصلا انگار من براش وجود خارجی نداشتم. فقط 5 روز موند تو خونم. بعدش هم چمدوناشو جمع کرد رفت و من موندم و یه دنیا حسرت. خب من متاسفم اینو میشنوم رفیق. داداش متاسف نباش، من کلا دنیا نامردیه، همینه دیگه. خب چی شد پات به پلیس و دادگاه و سوء سابقه و این داستانا رسید؟ چند روزی پیداش نبود. منم با حال نزار افتاده بودم توی خونه. تو 4 روز بعد با هم تماس گرفت. گفت از کاراش پشیمونه و میخواد برگرده خونه. منم اصلا فکر نکردم این 4 شبی که نبود کجا رفته. رو هم پر کشید، فقط آدرس ازش پرسیدم رفتم دنبالش. علی عاشق داستان ما میره دانتان تورنتو و ملیحه رو برمی‌داره میاد خونه، ولی یه چیزی مثل خوره تو جونش افتاده بوده که هم نمیخواست بپرسه و هم نمیتونست باهاش کنار بیاد. موضوع این بود که همسر تازه از ایران اومدهش این 4 شب کجا بوده و چرا همونطور که بی‌دلیل رفت بی‌دلیل برگشته. وقتی میرسن خونه علی آروم از ملیحه میپرسه این چند شب کجا بودی عزیزم؟ ظاهرا ملیحه هم به سبک آدمایی که میخوان این موضوع رو بهونه کنن برای دعوا شروع به داد و بیداد میکنه و که اصلا به تو چه و از این جور حرفا. یه موضوع ساده که میتونست با یه توضیح کوتاه حل بشه تبدیل به یه مشاجره و بگو مگوی جدی میشه. ملیحه گوشی رو برمیداره و به 911 زنگ میزنه و با انگلیسی دست و پا شکسته به پلیس میفهمونه که اینجا یه نفر داره اونو میکشه. 3 دقیقه بعد 4 تا ماشین پلیس خونه علی رو محاصره میکنن. بهتر بقیه داستان رو از زبون خود علی بشنویم. اولش فکر کردم شوخی میکنه. بهش گفتم تو 911 رو از کجا میشناسی؟ گفتم نکنه واقعا مثلا زنگ زدیم اون دور و برا اونجا. پلیس اینجا با این حرفا شوخی نداره. بعد که مطمئن شدم واقعا زنگ زده بهش گفتم ملیحه وقتی اومدم بگو اشتباه شده، من تازه ایران اومدم، یکم دلم برای خانواده‌ام تنگ شده. یه سری چیزا بهش گفتم که به پلیس بگه، ولی انگار اون 4 شبی که اون بیرون بود چیزای زیادی یاد گرفته بود. پلیس اومد، منم در رو وا کردم تا اومدم توضیح بدم یکیشون منو کشید بیرون و یه پلیس زن رفت تو. چند دقیقه بعد بدون اینکه هیچ توضیحی ازم بخوان دستبند زدن و منو بردم پلیس استیشن. آقا انگار دنیا رو سرم خراب شده بود، انگار دوز گرفتن، مثلا نذاشتن لباسمو عوض کنم، با همون لباس راحت خونه بردم منو. وقتی رسیدیم به پلیس استیشن یه 3 ساعتی توی یه سلول بودم. بعد یه پلیس اومدم گفت که بهم گفت که مثلا چارجام چیه. چارج یعنی چی علی؟ همون اتهامات. خب اتهامات چی بود؟ اصلا برات بگم سرت سود میکشه، یعنی ضرب و شتم با ویپن، یعنی یه چیزی مثل چوب، لگد زدن و سکشوال اسالت. که در مورد این آخری اینطور که تو دادگاه شنیدم مثلا ملیحه معنیشو نمیدونسته. پلیس پرسیده اونم گفته آره. بعد خلاصه که تفهیم اتهامو شد و بعد گفتن آزادی تا وقت دادگاه، ولی فردا باید به دادگاه مراجعه کنی برای انگشت نگاری. بعدش هم گفتن تا 500 متری به خونه خودت نمیتونی نزدیک بشی. گفتم خب پس الان کجا برم من؟ پلیس
سر تکون داد. فکر کنم معنیش این بود هر جا جز خونه خودت. تا اونجا داستان لعیا و نادر رو شنیدیم که لعیا به پلیس مراجعه میکنه و هرچی خواهش رو تمنا میکنه که اشتباه شده و اجازه بدین شوهرم برگرده خونه، پلیس هیچ توجهی نمیکنه و فقط میگه که منتظر تاریخ دادگاه باش. از طرفی نادر شوهر لعیا که جایی نداشت شب میره خونه دوستش و چند شبی رو تو اتاق زیرزمینی خونه اونا میمونه تا یه اتاقی برای اجاره پیدا کنه. نادر که شرط روحی خوبی نداشت تو کارش هم دچار مشکلات جدیدی میشه و چون به هزینه‌های جاری زندگیش اجاره ی اتاق هم اضافه شده بود، بازم از نظر مالی عقب‌تر میفته و این موضوع باعث میشه نامه اخطار نهایی بانک رو دریافت کنه. دیگه تو این چند ماه من تو خونه تنها بودم، یعنی مشکلم یکی بود، خودم دستی کرده بودمش هزار. بعد شرایط جوری بود که من از ترس پلیس جرئت نمی‌کردم به نادر زنگ بزنم و اصلا رومم نمیشد با تلفن بقیه بهش زنگ بزنم. خیلی شرایط بدی بود. یه ماهی همینجوری گذشت. من تازه فهمیدم نادر قسطای قبلی خونمونو که نداده، هیچ قسطای جدیدم نداده. من نمیدونستم چی کار کنم، همینجور داشت زمان میگذشت. یه ماه دیگه هم گذشت تا اون روز خراب شده لعنتی سر رسید. یعنی وکیل بانک با پلیس اومد در خونه. 48 ساعت فقط، یعنی فکر کن 48 ساعت وقت داره من خونه رو تخلیه کنم. دنیا خراب شده بود رو سرم. دایی جون چند سال مهاجرت کردی کانادا؟ 5 سال. چند سال از اون روزا میگذره؟ از اون موقع 2 سال. آره دیگه واقعا 2 سال گذشته. حالت خوبه لایی جان؟ در خودش اصلا. میخوای ادامه صحبتمون رو بعداً انجام بدیم؟ آره ممنون میشم. 9 ماه بعد نوبت دادگاه نادر و لعیا میرسه. لعیا واقعیت رو برای قاضی تعریف کنه و نادر از اتهامات تبرئه میشه. ولی این دوتا دیگه خونه مشترکی برای برگشتن نداشتن و بدتر از اون دیگه علاقه گذشتن وجود نداشت. نکته عجیب این پرونده که نشون دهنده یکی از مهمترین باگ‌های نظام قضایی کاناداست اینجاست. بعد از اینکه لعیا به قاضی اعتراف میکنه که تحت شرایط روحی بدی که داشته دروغ گفته، نادر به قاضی میگه که به خاطر این دروغ من از خونم اخراج شدم، تو کارم 1000 تا مشکل ایجاد شد، مجبور شدم 9 ماه توی اتاق 7 متری زندگی کنم و خونم رو از دست دادم. یعنی دادگاه نمیخواد به جرم دروغگویی این خانم دروغگو رسیدگی کنه. نادر رو پیدا نکردیم که ازش بشنویم قاضی چه جوابی داده، ولی احتمالاً جواب بی‌اعتنایی قاضی بوده، چون اگه برای این دروغ مجازاتی تعیین شده بود، لعیا باید به جای اتاق کوچیکی که توش زندگی میکنه و از اونجا آنلاین شده بود الان تو زندان می بود. همونطور که متوجه شدین تو کانادا پلیس کوتاه‌ترین و راحت‌ترین راه حل رو برای حل و فصل مشکلات این مدلی انتخاب میکنه. اخراج مرد بدون در نظر گرفتن مشکلاتی که برای خانواده ایجاد میشه، چه از نظر مالی و چه بابت از هم پاشیدن رابطه عاطفی بین یک زوج. حالا بریم ببینیم داستان دادگاه علی چطور پیش رفته. به والا بدترین اتفاقی که تو زندگی میتونست بیفته پیش اومده بوده. یعنی اصلا برام قابل تصور نبود که یه زن برای یه مهاجرت رایگان این همه نقش و فیلم بازی کنه. ولی فکر نمی‌کردم با سوء استفاده از یه قانون عجیب و احمقانه که اصلا هیچ مبنای انسانی نداره من از خونه خودم اخراجم کنن تا اون زن بدون پرداخت اجاره خونه بتونه راحت و بی دردسر از دسترنج سال‌ها و تلاش زحمت من استفاده کنه. خب یعنی اولین اتفاقی که تو حضور قاضی اتفاق افتاد منو حیرت زده کرد این بود که قاضی بر اساس شهادت این خانم به نفع خودش رسیدگی به پرونده رو شروع کرد. واقعا عجیب نیست این کار؟ مثلا آدمیزاد انگاری دیوونه شده. آخه مگه میشه این همه رفتار ضد خانواده توی یک کشور اینقدر عادی شده باشه؟ شاید باورتون نشه ولی من بعد 12 ماه تازه تونستم برگردم خونه. به نظرت بزرگترین خطای این سیستم دادرسی کدوم قسمتشه؟ من فکر میکنم بی‌ارزش کردن مقام مرد تو خانواده فقط یه اشتباه تاکتیکی تو کانادا نیستا. یعنی تو این کار انقدر زیاده روی شده که انگار دارن آمدانه و آگاهانه انجامش میدن اینو. فقط هم این نیست، در مورد بحث تمایل جنسی که میتونه به جنس موافق یا مخالف باشم تو مدرسه دیگه آدم نمیتونه راجبش حرف بزنه که چقدر چندشه. مثلا شما باورت میشه که اینجا تو بچهای 11-12 ساله در مورد میل جنسیشون به جنس موافق توضیحات میدن، آموزشایی میدن که تو 20 سالگی برای خیلی هم خطرناکه. آدم نمیفهمه، انگار اینا اصلا مجلس جنون زده بهشون. ما ببین توی کانادا همه چیز انگار جوری سازماندهی کردن که خانواده از بین بره. از آموزش همجنسگرایی
مدرسه گرفته تا خورد و نابود کردن مرد تو خانواده. اصلا جالبه که هم دادگاه، هم پلیس، هم نظام آموزش پرورش همه دست و دست همن، دارن این هدف رو پیش میبرن برای خودشون. خب نتیجه دادگاه چی شد نهایتا؟ پرونده من با حدود 45,000 دلار هزینه بسته شد. خب چرا؟ هزینه ها شامل چه چیزایی بود؟ این دادگاه مگه نبود فقط؟ نه، ببین دستمزد وکیل بود، چند تا روانشناس فرستادن، هزینه اونام بود، چند ماه بیکاری کشیدم و هزینه‌های خونه‌ای که منو ازش انداختم بیرون. شما هم مثل من حیرت زده شدین. واقعا این اتفاقات تو کانادا افتاده. شاید براتون جالب باشه که بدونید ما برای ساخت این ویدیو با بیشتر از 20 نفر از قربانیان این سیستم صحبت کردیم تا از تجاربشون برای شما بگن، ولی هیچ کدوم حاضر به همکاری نشدن. 2 نفری هم که پذیرفتن فقط به شرط تغییر اسم و دیده نشدن صورتشون حاضر به همکاری شدن. واقعا تو کشوری که معروف به آزادترین کشور دنیاست چی میگذره که آدمو از گفتن داستان زندگی خودشون هم میترسن. خب اینم از پرونده عجیب، جالب و تأسف‌بار امروز. امیدوارم از تماشای این ویدیوی کارگاه اسمیت هم لذت برده باشین. لطفاً نظراتتون رو در مورد موضوع این برنامه برام کامنت کنین. لایک و سابسکرایب هم فراموش نشه که ما رو در ادامه کار دلگرم میکنه. تا برنامه بعدی و یک پرونده دیگه، خداحافظ.